ببخشه. به خدا من این کلمه رو تا بالا استفاده نکرده بودم. امی هست که گفت آل دادان ما مادی شده. البته در فامیلشان این گپا زیاد گفته شده برشان عادی است. میگه امشب نه امشب دوستای از اگه واقعا در لایف هستین برین کلتان بگوینش بیا امشب بیا اگه مرد هستی دیگه شب ما چی کنم که تو بیایی. این امی دقیقه در لایف گفتی که افسونه ثابت میکنم که این رقمی است، بیا مرا ثابت کو. نه کلمه‌ش نمیگیرم دیگه بس است. بیا مرا ثابت کو. اگه مرد هستی بگو لایف مرا سای کو یک دفعه. باش بگو لایف مرا افسای کو. بگو لایف مرا افسای کو. محفوظ اگه در لایف مستی برو خودت باش بگو بالا برو، چون محفوظ گپش یک ذره قابل اعتبار است. خواهش میکنم محفوظ جان برو در لایف از اون مردکه برش بگو که بیا در لایف افسون. اگه واقعا شما کسایی هستین که تاثیرگذار هستین مردم میشناسیتان، خب بیاین اینا جرگه کنین، اینا بیاین در لایف ما. دیگه ضرور نیست نام کشی کنن حق و ناق سر ما در خانیم شیشتگی شو روز پشت من گپ میزنین. بی غیرتا شهرت میخواین از طریق ما. به خدا به خوبی بخواین من هر روز دویت میزنم براتان، هر روز براتان استوری میمانم. به خدا قسم شما بگین مرا مشهور کن، من شما رو مشهور میکنم. ضرور نیست که شما تومت کنین، شما بیاین گپ بد بزنین که شهرت پیدا کنین. بر من مسیج کو بگو افسون جان میخوایم تو رو مشهور بسازیم. من هر روز برات یک ویدیو دویت میزنم، من هر روز تو رو استوری میکنم، در لایو خود میارمت. چرا از طریق منفی میخواین شهرت پیدا کنین؟ چرا از طریق منفی، از طریق تومت؟ چرا تا کی بالاخره؟ میگه افسون توان گپ زدن نداره. من توان گپ زدن ندارم که میکل تا چالش میتم. کسایی که سر من گپای بد میزنن کلش چالش میتم. دشمنای من بیای کت من در لایف گپ بزنه، ولی من که جواب نمیتم به خاطر که تو ارزشش نداری، تو در لول افسون نیستی. بر افسون کس رو بیار کم لول خودش باشه کتش بس بکنه. تو زن فایشه صدا میکنی من که تو بس کنم. منطق تو اینه قدر است. تو شو تو صبح زن فایشه گفته میری من که تو بس کنم. منطق تا کجایت است که من که تو بس کنم؟ لطفا برش بگین که بیا در لایف من منتظر هستم. من گفت آل دادان ما مادی شده. البته در فامیلشان این گپا زیاد گفته شده برشان عادی است. میگه امشب نه امشب دوستای از اگه واقعا در لایف هستین برین کلتان بگوینش بیا امشب بیا اگه مرد هستی دیگه شب ما چی کنم که تو بیایی. این امی دقیقه در لایف گفتی که افسونه ثابت میکنم که این رقمی است، بیا مرا ثابت کو. نه کلمه‌ش نمیگیرم دیگه بس است. بیا مرا ثابت کو. اگه مرد هستی بگو لایف مرا سای کو یک دفعه. باش بگو لایف مرا افسای کو. بگو لایف مرا افسای کو. محفوظ اگه در لایف مستی برو خودت باش بگو بالا برو، چون محفوظ گپش یک ذره قابل اعتبار است. خواهش میکنم محفوظ جان برو در لایف از اون مردکه برش بگو که بیا در لایف افسون. اگه واقعا شما کسایی هستین که تاثیرگذار هستین مردم میشناسیتان، خب بیاین اینا جرگه کنین، اینا بیاین در لایف ما. دیگه ضرور نیست نام کشی کنن حق و ناق سر ما در خانیم شیشتگی شو روز پشت من گپ میزنین. بی غیرتا شهرت میخواین از طریق ما. به خدا به خوبی بخواین من هر روز دویت میزنم براتان، هر روز براتان استوری میمانم. به خدا قسم شما بگین مرا مشهور کن، من شما رو مشهور میکنم. ضرور نیست که شما تومت کنین، شما بیاین گپ بد بزنین که شهرت پیدا کنین. بر من مسیج کو بگو افسون جان میخوایم تو رو مشهور بسازیم. من هر روز برات یک ویدیو دویت میزنم، من هر روز تو رو استوری میکنم، در لایو خود میارمت. چرا از طریق منفی میخواین شهرت پیدا کنین؟ چرا از طریق منفی، از طریق تومت؟ چرا تا کی بالاخره؟ میگه افسون توان گپ زدن نداره. من توان گپ زدن ندارم که میکل تا چالش میتم. کسایی که سر من گپای بد میزنن کلش چالش میتم. دشمنای من بیای کت من در لایف گپ بزنه، ولی من که جواب نمیتم به خاطر که تو ارزشش نداری، تو در لول افسون نیستی. بر افسون کس رو بیار کم لول خودش باشه کتش بس بکنه. تو زن فایشه صدا میکنی من که تو بس کنم. منطق تو اینه قدر است. تو شو تو صبح زن فایشه گفته میری من که تو بس کنم. منطق تا کجایت است که من که تو بس کنم؟ لطفا برش بگین که بیا در لایف من منتظر هستم.